میبینی وطنخواه اکثر ساختمون‌ها اینجا قدیمی هست. من بعید میدونم تا کیلومترها از اینجا اثری از دوربین باشه. کاملا درست میگید قربان. ما هم کلی گشتیم دوربین پیدا نکردیم. کسی هم چیزی بهمون نگفت. متاسفانه شاهدی هم نداریم. البته اینجا اگه کسی چیزی هم دیده باشه به ما چیزی نمیگه. تو این مدت درگیری زیاد داشتیم تو این منطقه. میدونی چی فکرمو مشغول کرده؟ جانم قربان. اینکه یه نفر جرأت کنه این وقت شب بیاد یه همچین محله خلوتی، قطعا یا بچه اینجا بوده یا اینکه اشراف داشته به این. مثلا مطلع باشید. آدرس کجاست سلام؟ تو پرونده است. خدمت شما. خب دکتر علت مرگ با یه شیء تیز و بارنده شارگش بریده شده. عجب. درگیری هم داشتن؟ با توجه به کبودیه که من دیدم و رد ناخونی که روی گلو و گردنش وجود داره به نظر میرسه که درگیری وجود داشته. زمان مرگو کی تخمین میزنی؟ فکر میکنم حدوداً 2 الی 3 ساعت قبل. 3 ساعت قبل. ممنون. گزارش تکمیل شد، بی زحمت بر ما بفرست. خب شما چی دیدی؟ آقا ما داشتیم با رفیقمون با موتور تو محل دور میزدیم، بعد سر کوچه دومی پیچیدنی یهو نگاهمون افتاد به یه جلیکس دم همین سطل آشغاله بود. گفتیم بیایم بهتون بگیم